خبری بود، پروین به صدا آمد. دوری نشود هرگز، سوسن به نوا آمد. غرب نگهش گشتیم، نرگس به چمن آمد. دوستانه نگه کردیم آن لاله و نسرین را، در هرچه کنارم بود گل بود و چمن آرام. الطاف خدا را بینی، گل هست و گلستان را. شکرانه سپاس گفتیم این راز محبت را. شکرانه به جا آمد، این ساز به صدا آمد. ایران همه جا گلشن، سازش به صدا